گفتی بگوی عاشق و بیمار کیستی؟ من عاشق تو هم، تو بگو یار کیستی؟ عرض ادب دارم خدمت شما همیانانم، بینندگان تلویزیون ایران فردا، سپاسگزار از همه مراحم محبت های شما. امیر درخشان عزیز برنامه رو کارگردانی فنی میکن، از او سپاسگزارم. امروز باز بیریم به سراغ دکتر اسماعیل نوریالا، شخصیت آگاه که تجربه کرده مجموعه تحولاتی رو که در دوره قبل از انقلاب در مملکت ما جریان داشت، ببینید در قلمرو فرهنگ و شعر و هنر و از این قبیل تا به امروز که دیگه هم بنده در بیرون از ایران زندگی میکنم، هم دکتر اسماعیل نوریالا. خب در اون زمان در اروپا هم تو در ایالات متحده آمریکا جوامع روشنفکری و دانشگاهی بیشتر زیر تاثیر کسانی بودن که همه یک فانوس دستشون بود و میخواستن این نسل رو هدایت بکنن به سمت مدینه فاضله پیشنهادی. شخصیت‌هایی در اون زمان طلوع کردن، همه اثرگذار، مثل کارل پوپر، مثل ارنست مارکوز، در اروپا مثل ارنست فیشر، ارنست ماندل، در آمریکای جنوبی چگوارا، حضورتی که از کنم در چین ماو، ماوتستونگ، و در آلمان شرقی هم که دوره اولبریش بود و اونها بیشتر سعی میکردن که در واقع اثرگذار باشن روی نسل جوان در آلمان غربی. اونها دائما در فکر اتحاد دو آلمان بودن و اینکه آلمان رو هم بیارن زیر سیطره حزب کمونیست. برای ما در یک چنین دنیای زندگی میکردیم. البته در ایران پیامبران خودش رو داشت، در ایران در تمام کشورهای به اصطلاح جهان سوم شخصیت های مثل فانون از شهرت فوق‌العاده و اثرگذاری در اروپا، برتراند راسل، ژان پل سارتر، و در ایران هم علی شریعتی بود، جلال آل احمد بود، حضرت که از کنم به احمد فردید بود و مسائلی مطرح می شود. تا وقتی اونا جنبه های مذهبی کار رو هم در پیشنهاد میدادن و علاقمند بودن یک جامعه اسلامی که نسخه برداری شده بود بیشتر از مارکسیسم لنینیسم، صرف تونم جمهوری دموکراتیک اسلامی، نه پیشنهاداتی که اون زمان میشد، اقتصاد توحیدی یا جامعه بی طبقه توحیدی و از این قبل. اما جالب اینه که سیر جایگاه خودش رو از دست نداد، با اینکه در دست بسیاری از این گروه های خشک مزاج در اروپا شعر تجسم به اصطلاح یک تجسم یک پدیده خرد بورژوایی بود در قلمرو ادبیات، ولی در ایران ما نه، اینطور نبود. شعر جایگاه خودش رو حفظ کرد، گرچه این جایی اخ میشد به آثار تغزلی یا اشعاری که مضمون عشقی داشتن، ولی رو هم بگه عشق جایگاه خودش حتی در بین گروه های تندرو، حتی چریک های فدای خلق حفظ کرده بود. برخی از اونها حتی از شعرهای شاخص در قلمرو شعر بودن. در اروپا هم که این دستگاه های تبلیغاتی به طور 24 ساعته کار میکرده، مثلا نیرومندترین سازمان یا دستگاه سخن پراکنی در اروپا متعلق به آلبانی بود. بکنی یک کشور فقیر با 2 میلیون جمعیت نیرومندترین فرستنده موج کوتاه رو داشت و به بسیاری از زبان ها فکر میکنم بیش از 46 زبان برنامه پخش میکرد. خب هموطنان ما در همین رادیو هم شاغل بودند و اونا هم داشتن کار خودشون رو میکردن. در آلمان شرقی هم به همین ترتیب بازماندگان حزب توده بودند، هم در دانشگاه ها حضور داشتن، هم یه رادیویی داشتن در اونجا و سعی میکردن اونها هم کماکان این خط مبارزاتی خودشون از طریق تبلیغات ادامه بدن. درود بر دکتر اسماعیل نوریالا عزیز. سلام میکنم خدمت شما و بینندگان گرامی شما. حال شما خوبه؟ الحمدلله، عرض کنم که خسته نباشی. ممنونم، قربان شما. خب دکتر نوریالا، شعر و جایگاهش در بین گروه های چپ، حتی عرض کردم گروه های خوشکندیش ایدولوژیک، که به نظرم آره کماکان سعی میکردن از زبان شعر بهره گیری کنن برای
بیان نظرات و آراء خودشون. بله، عرض کنم که اگر مقصودتون اینه که امروز راجع به نقش شعر در بین گروه های چپ صحبت میکنیم، خب این قضیه به نظر من پیوند ارگانیک و درونی با عرض کنم که جریانی که نوآوری در شعر کلاسیک ایران منجر شد برمیگرده. یعنی اینکه اساساً اقدام به نو کردن شعر و خارج کردنش از درون قواعد کلاسیک شعر گفتن از جانب چپهای ایران بود. بله بله. و تقریبا می شود گفتش که تا حتی دم انقلاب و شاید دو سه سالی هم پس از همین انقلاب 57 این چپ ها بودند که سرنوشت شعر و نوع نگاه مردم به شعر و نوع مقبولیت شعر رو تعیین می کردن. اما این که ضرورت نو شدن شعر رو بخواهیم به افکار چپی بدیم، اون البته یه مقدار مشکل است، به خاطر اینکه به نظر من هر هنری از دو جنبه برخورداره. یکی جنبه ایست که میشود گفتش که تحت عنوان مضمون و محتوا میتواند مورد بررسی قرار بگیرد، و یکی از جنبه شکل و فرم. و این دوتا در این حالی که بسیار با همدیگه ارتباط دارند، اما در این حال می شود جداگانه به اونها پرداخت و در مورد اونها نظریه پردازی کرد، نقد کرد و غیره. من گاهی وقتی می خواهم مثلا تشبیه بکنم، مثلا بگیم که یک خنجرساز رو در نظر بگیریم. این خنجرساز خب داره یک چیزی رو درست میکنه که به درد کاری میخوره، یا به عبارت دیگر کارکردی داره. درست. که همون مضمون و محتوای اون کاره. درست. اما او باید از یک سلسله مهارت‌ها، روندهای عرض کنم که خلاقه برخوردار باشه تا اون خنجری که میسازه از دید کسانی که از که دنبال مثلا خنجرهای قشنگ و مرصع و غیره هستن بگویم که این خنجر خوب و با ارزشیه. بنابراین از دو زاویه میشود به این مسئله نگاه کرد. در مورد شعر هم همینه. ما یک مقدار زیادی در 100 ساله گذشته تلاش هایی داشته ایم در مورد اینکه از نظر فن شعرگویی از کنم که نظریه های تازه، به خصوص با توجه به آشنایی ما با مغرب زمین، رو ارائه بدیم و عمل بکنیم. یکی هم این که چون اکثر روشنفکران ما از بستر انقلاب مشروطه برخواسته بودن و انقلاب مشروطه به هر حال انقلابی بود که دنبال آزادی و دموکراسی و محدود کردن قدرت سیاسی یا مشروط کردن قدرت سیاسی بود، خود به خود پس از این که این انقلاب به دلایل عمده‌ای که جای بحثش اینجا نیست، در دوران قدرتی پادشاه بزرگ پهلوی رضا شاه عرض کنم که متوقف شد جریان سیاسیش و بیشتر جریان نوسازی و مدرنسازی ایران مطرح شد تا آزادی و دموکراسی سیاسی، روشنفکران ما خود به خود در مقابل وضعیت سیاسی که در کشور ما بود ناچار عرض کنم که موضع‌گیری کردند. و چون انقلاب مشروطه ما تقریبا همزمان است با 3-4 سال فاصله با انقلاب موسوم به کبیر اتحاد جماهیر شوروی، خود به خود خب اون یه حادثه بزرگ تاریخی جهانی بود که همه روشنفکران و آزادی خواهان جهان رو تحت تاثیر خودش قرار داده بود.
در نتیجه می شود گفتش که در حوزه فرم، شکل و ساختار اثر هنری ما بیشتر متوجه تجربه های غربی ها بودیم، از طریق رفتن بسیاری از روشنفکرانمون به فرنگستون یا وجود عرض کنم که مدارس فرنگی در ایران مثل سن لوئیس و عرض کنم که سن لوئی و عرض کنم که دبیرستان البرز امریکایی ها و غیره، ما شروع کردیم در مورد اینکه می شود به نوع دیگری هم شعر گفت فکر کردن و حرف زدن. اما از نظر مضمون و محتوا روشنفکران ما به هر حال گرایششون رفت به طرف گرایش چپ و در نتیجه شما کمتر شاعر یا حتی رمان نویس گردن کلفتی رو پیدا میکنید در این صد ساله که از بستر چپ بر نخواسته باشه. مشکل در این بود که به نظر من تا یه مدتی، شاید تا کودتای 28 مرداد، یه مقطع مهمیه، تا اون موقع در ذهن خلاقه شاعران و نویسندگان ما یک نوع تعادل و توازنی بین مسئله فرم و محتوا مورد نظر بود. اما با حادثه 28 مرداد و عرض کنم که تجربه نمیدونم اعدام افسران توده‌ای، تعقیب توده‌ای ها، فرار توده‌ای ها به خارج از کشور و ایجاد ساواک، اول حکومت نظامی بعد ساواک و غیره و بعدم رسیدن به عرض کنم که اونچه که انقلاب شاه و مردم نام گرفت و در واقع محتواش این بود که شاه به مردم تصمیم گرفتن که قانون اساسی مشروطه رو به کل بگذارن کنار و به پادشاه مأموریت بدهن که از مقام مسئول خودش بیاد پایین و بشه یک غیر مسئول خودش بیاد پایین و بشه رئیس امور اجرایی مملکت. همه این سیر رو که نگاه کنید میبینید که بیشتر و بیشتر عرض کنم که جبهه مخالفان قدرت رو در ایران تقویت کرد و به ناچار تأثیر خودش رو روی سرگذشت شعر از لحاظ مضمون و محتوا هم گذاشت. یعنی که ما اگر که بیاییم بر بشماریم، من به در واقع 4 دوره از شعر پس از کلاسیک خودمون قائل هستم. دوره اول رو من اسمشو گذاشتم شعر جدید. از کی شروع میشه؟ از کی شروع میشه و از چه دوره ای؟ بله، شعر جدید در واقع از قبل از انقلاب مشروطه شروع میشه با عرض کنم که شعرای کلاسیک سرایی که رفته رفته میپذیرفتند که بیایند یک تغییراتی در تقیدات بخشنامه ای کلاسیک شعر بدهند و شاید اوجش رو بشود در همون افسانه نیما پیدا کرد. یعنی افسانه نیما به لحاظ شکل شعر نوآوریش خیلی محدوده. اولا یه وزنی انتخاب شده که جزء وزنهای کمتر استفاده شده در شعر فارسی است و بعد اینکه دو تا بیت گفته بشه و بعد یه نیم بیت سوم با وزن و قافیه متفاوتی اونجا بیاد که از برمیگرده به اشکال مختلفی که در قدیم بهش میگفتن مخمس و اینها. غرض من این است که شعر جدید شعری بودش که از محتوا تغییر کرد تا از فرم تغییر بکنه. یعنی که مثلا ما میدونیم خب دکتر نوری، من تصور میکنم اگه لطف کنید یه چند بیت از شعر افسانه رو بخونی فکر میکنم خیلی کمک بکنه به اینکه جوانهای ما درک بهتری داشته باشن از مضمون سخن شما. خب من دارید آماده دارید اونجا اون دور برا هست؟ باید برنامه رو قطع کنم برم کتاب نیما رو بیارم. نه خیلی خوب، پس میگذاریم برای دور بعد. خب بفرمایید حالا عطف میکنم. بله بفرمایید. بله، یعنی ببینیم مثلا خود افسانه وقتی که شروع میشه که ای فسانه فسانه فسانه،
ای کمند تو را من نشانه، شما میبینید همه آثار شعر کلاسیک توش هست، یعنی دوتا نیم بیت هست، مساوی هم هستن، وزنشون یکیه و قافیه هم دارن. اما وقتی که عرض کنم که میرید تو محتوا، میبینید که این داره یک فلسفه انسان مدار جدا از عالم ماوراء طبیعه رو در این طول این شعر بلند داره تبلیغ میکنه. این از لحاظ اندیشه درست. حتی از لحاظ کلمات شعری هم ما میدونیم که در شعر کلاسیک ما یک فیلترهایی وجود داشت، بعضی از کلمات کلمات غیر شعری محسوب میشدن، به خصوص از صفویه به بعد این قضیه خیلی عرض کنم که بیخدارتر شد به اصطلاح. و وقتی که ما رسیدیم به مقطع انقلاب مشروطه و آشنا شدیم بسیاری از مسائل عرض کنم که غربی، تفکر غربی یا پدیده های غربی و اینها آمدن در ایران، مثل مثلا قطار، مثل عرض کنم که اتومبیل، مثل تلفن، مثل تلگراف، اینها همه یک کراهتی برای شاعر داشت که بخواد مثلا این کلمات رو توی شعر خودش بیاره. اما ما داریم از شاعران دوران مشروطه، از عشقی بگیریم تا عارف بگیریم تا فرخی بگیریم، فرخی یزدی، اینها میبینیم که یک مقدار درها رو به روی کلمات غیر شعری به اصطلاح قدما گشودن و اینها رو وارد کردن. و بعد در بین به جای اینکه راجع به مثلا خط و خال معشوق صحبت بکنن، شروع کردن راجع به فواید آزادی، راجع به دموکراسی، راجع به حکومت قانون شعر گفتن. ملک و شعرهای بهار یکی از مهمترین اینها هستش. بنابراین میشود گفتش که شعر جدید شعری است که قالب کلاسیک خودش رو حفظ کرده، اما از درون به لحاظ مضمون و محتوا متحول شده. اما در دوران حکومت رضا شاه 15-16 ساله‌ای که رضا شاه عرض کنم که پادشاهی میکرد و تقریبا یک نوع سانسور شدیدی حاکم شده بود، به طوری که خود شعرا دیگه رغبت نمی کردن کاری رو منتشر بکنن. مثلا ما می بینیم که نیمای سازنده افسانه اون همیشه میره از تهران بیرون و تا 1319، یعنی از 1304 تا 1319 به مدت 15 سال دیگه خبر چندانی ازش نیست. کسی نمی دونه که این در خلوت خودش داره چی کار میکنه. یا هدایت بلند میشه میره هندوستان برای که مثلا بوفکور خودش رو چاپ بکنه. یک نوع سانسور شدیدی در داخل کشور وجود داشته که ما یک نوع قطع هنری میبینیم در اونجا. یعنی یه ما میبینیم که نویسندگانی مثل حجازی، مثل عرض کنم که حسین قلی مستعان، اینها پیداشون میشه و فضا رو پر میکنن از خودشون. شاعران دست دوم هم داریم، شاعر خیلی گردن کلفتی نداریم. البته مثلا عرض کردم که بهار و عشقی و عارف و اینها رو باید استثناء گذاشتش در این مورد. در واقع 1319 هستش که آقای مینباشیان که برادر آقای مهرداد پهلود شوهر والا حضرت شمس است، او عرض کنم که مجله موسیقی رو منتشر میکنه و میخواد که یک توسعی به کار هنری بده، دعوت میکنه از عده ای از نویسندگان و غیره که از جمله ما اولین کار غیر شعر جدیدی نیمایوشیج رو در اون مجله میخونیم به نام ققنوس، که در اونجا کلیه نوآوری های نیما عرض کنم که ظهور میکنه در شعر ققنوس. یعنی شعر ققنوس آغازگاه شعر نوی ما هست. ما شعر جدید رو داشتیم، وارد دوران شعر نو میشیم، یعنی که شاعر تصمیم میگیره که عرض کنم که از لحاظ ظاهر قضیه، شکل قضیه، فرم قضیه، تساوی ابیات رو بذاره کنار
جایگاه قافیه رو تغییر بده اما وزن رو حفظ بکنه. حفظ. اما افاعیل ساختن مثلا مفعول و فاعلات، مفاعیل و فاعلات، اگر که یک بیته ممکنه در بیت دوم بگه مفعول و فاعلات و ادامه نده بقیهش رو، شعر کوتاه و بلند میشه در واقع. و به همین دلیل هم نوشتن شعر به جای اینکه روبروی هم قرار بگیره به صورت نردبانی نوشته میشه. این از لحاظ شکل فرم، شکل و فرم شعر. از لحاظ محتوا هم عرض کنم که حالا که امکان چاپ اثر پیش آمده است اما سانسور برقرار است، باید طوری شعر گفت که عرض کنم گرفتار سانسور نشود. همیشه در همه حکومت‌های دیکتاتوری هنرمندان ناگزیرند راه‌هایی رو پیدا بکنن برای اینکه حرفی رو که در ذهن خودشون دارن نه به صورت مستقیم بلکه به صورت تلویحی بزنن، که این البته به نظر من ارزش شعری رو هم بالا میبره. برای اینکه شما اگر که یه گفتمان سیاسی رو بخواید بیایید در شعر به طور مستقیم مطرح بکنی، یا مثلا یک بحث راجع به سکولاریسم را بخواید در یک شعر بیارید و به طور مستقیم مطرح کنید، خود به خود این اثر از شعریت خودش میفته و تبدیل میشه به یک دیسکورس یا یک گفتمان سیاسی و اجتماعی و فلسفی. اینه که از یک نظر این تنگنای سانسور مثلا کمک کرد. شما مثلا در شعر ققنوس همه این شرایط رو میبینید که ققنوس مرغ خوشخوان آواره جهان، عرض کنم که مرگش فرا رسیده و عرض کنم که میاد اونجا میشینه و جوجه هاش از آتش او بیرون میان. یک نوع نویده به در مورد اینکه نسل های بعدی پیدا میشن که بتونن این صد رو بشکنن. و یک سال بعدم خود به خود با کشیده شدن جریان جنگ دوم جهانی به ایران، خود برفتن رضا شاه از ایران، خود به خود سانسور برداشته میشه و بلافاصله ما میبینیم که احزاب مثل حزب توده، حزب ایران به وجود میان در مقابل هم دیگه و گرایش اکثر شاعران و نویسنده ها هم میرود به سوی حزب توده. حزب توده ای که به هر حال حامل اندیشه چپ، کمونیستی، سوسیالیستی در سایه های مختلف این عقاید به وسیله اشخاص مختلف مطرح است و خب از دو سه سال پیشش هم در واقع خاطره 53 نفر رو نمیدونم ارانی و آقا بزرگ علوی و اینها رو هم داره با خودش هم میکنه. به طوری که وقتی که مثلا در سال 1324 به ابتکار خانه وکس، خانه وکس اسم اون محلی بود که انجمن روابط فرهنگی ایران و شوروی بود و خیلی از نویسندگان اونجا رفت آمد داشتن، سالوناش در اختیار اونها بود که بحث بکنن، شعر بکنن و غیره، و تصمیم میگیرن که عرض کنم که اولین کنگره نویسندگان ایران رو در اونجا برگزار کنن که همین دمدمه های انقلاب 57 بود که بالاخره ما چشممون به مجموعه آثار خوانده شده و سخنرانی های رانده شده در اون کنگره روشن شد و دیدیم که چه کسانی رفته بودن و چه حرفای زده بودن. به حال یه حادثه بسیار بزرگی از لحاظ ادبیات ما، چون درش ما میبینیم که نیمایوشیش هست، هدایت هست، ملک و شعرهای بهار هست، عرض کنم که تا تبری و غیره و بحث های تئوری شعر مطرح میشه، بحث نقد شعر مطرح میشه، اما به هر حال از نظر مضمون و محتوا همچنان جریان چپ غالبه. ما شعری رو نداریم که مثلا اندیشه های بورژوایی یا حتی لیبرالی رو بخواد بیاد مطرح بکنه. بحث بحث مبارزه است، بحث خلق‌ها است، بحث پرولتاریا است، بحث این هستش که جهان از مراحل مختلف
تحولی که البته تو دیا ترجمه کرده بودن تکاملی، چون در فلسفه که ما کمال نداریم که حرکت تکاملی داشته باشیم، این بیشتر در مذهب اتفاق میفته، اما اونها اِوولوشن رو ترجمه کرده بودن تکامل، در حالی که باید تحول از اِوولوشن، از حالی به حالی در اومدن. به هر حال منظور من این هستش که این اندیشه ها به اضافه اندیشه مبارزه با خرافات مثل مثلا حاجی آقای صادق هدایت و بریدن از آسمان، اعتقاد به انسان مداری، که اینکه انسان مرکز عالم است و همه ارزش ها از طریق اوست که به وجود میاد و منتقل میشه، اینها همه در محتوای آثار هستند. حتی شاعران عرض کنم که پایبند به شعر جدید که اکراه دارند با نیما وارد دوران شعر نو بشند هم از این مسئله بی نصیب نیستند. مثلا شما شعرهای فریدون توللی رو هم که در اون زمان سروده میشد و به سبک افسانه بود که به وسیله دکتر خانلری در جلسات قبل توضیح دادم تشویق میشد، اونها هم عرض کنم که از لحاظ محتوا همینطور چپ میزدند در واقع. و ما یا مثلا در دورانی که نیما با مرغ آمین و بعد ققنوس و شعرهای دیگر خودش در واقع کلید آغاز شعر نوع فارسی رو زد، ما شاعرانی مثل اسماعیل شاهرودی رو پیدا کردیم، منوچهر شیبانی رو پیدا کردیم که اینها دیگه آمده بودن تو راه، از لحاظ فرم آمده بودن تو راه نیما. اما خود نیما و همه اونها باز دارای عقاید لااقل میشه گفت سوسیالیستی بودن. خب نیما، خب دوست نوری با... ببخشید، من تصور میکنم که اگه شما تعریف دقیق از شعر به دست بیارید شاید خود قضیه بیشتر مفهوم بشه، چون ما هنوز نمیدونیم که شعر از دید شما چه معنایی داشته، یا در اون زمان تفکر غالب در این زمینه چی بوده، به چی میگفتن شعر خوب یا شعر ناب یا نزدیک به شعر ناب. چون به نظر میرسه که شعر ناب رو در واقع منظومه ای میدیدن که بتونه اون منویات سیاسی اونها رو به شکلی بیان بکنه، و خب چون در برابر سیستم هم بودن سعی میکردن که به هر شکلی هست هم خودشون رو حفظ بکنن، هم یک جوری پرهیز بکنن از اینکه توسط سانسور یک جوری راهشون بسته بشه. یعنی واقعا اینقدر شعر به سیاست عجین شده بود شدیدن. شعر نو که اساسا، من حالا یه خاطره ای رو میخواستم برای شما تعریف بکنم، قبل از انقلاب وقتی که من در انگلیس درس میخوندم تابستونا برمیگشتم ایران، بله، و سه ماه کار میکردم برای اینکه بتونم مخارج تحصیل بقیه سالم رو تهیه بکنم، و برای این کار از دوستانی که در ایران داشتم خواهش میکردم که برای من یه کاری پیدا بکنن. معمولا کارهایی هم که پیدا میکردن مثلا مونتاژ یه فیلم بود. خب. مثلا آقای تقوایی، ناصر تقوایی فیلم ساخته بود، دنبال یکی میگشت که براش مونتاژ بکنه. بچه ها از قبل میگفتن که فلانی در تاریخ فلان میاد و در اون سه ماه این کار میکردیم. یکی از سالهایی که من رفتم به تهران، آقای کامران شیردل که هم فیلمساز بود و هم فیلم تبلیغاتی میساخت و هم من قبل از رفتن به انگلستان برای تحصیلاتم فیلمهای او رو مونتاژ میکردم، به من اطلاع داد که سازمان تبلیغاتی فاکوپا عرض کنم که دنبال یک کسی میگرده، اینا میخوان یک کتابی رو منتشر کنن، یه نویسندگی میخوان که این کتاب رو براشون بنویسه و اگه تو بخوایی میتونی این کار بکنی. منم پذیرفتم و به محض ورود به تهران رفتم به سازمان فاکوپا و معلوم شد، حالا اسم صاحب سازمان فاکوپا الان از ذهنم رفت، عرض کنم که ایشون یه سری تزهایی داشت راجع به تبلیغات و میخواست اینها رو به صورت یک کتاب در بیاره. تو همینجا رو داشته باشی؟ در همینجا؟ خب امیرانم اجازه ایست که برنامه رو به پایان ببریم چون وقت ما تموم شد، اشاره کردن دنبال میکنیم. یادتون باشه آقای نوریالا رفتن به فاکوپا، ببینیم در فاکوپا داره چه میگذره،
و قرار آقای نوریالا در اونجا چه بکنن. یادون باشه که ازشون طلب کردیم که تعریفی هم از شعر به دست بدن، میدون اصلا شعر چیه و بحث رو پی بگیریم. به نظرم بحث جالبیست جوانها در جریان تحولات اون زمان، زمان قبل از انقلاب قرار میگیرند و این به اصطلاح این تلاطمی که در زندگی فرهنگی و هنری و ادبی ما پدید آمده بود که به نظرم خیلی دلچسب بود. راست میگم چپ‌ها خیلی مؤثر بودن و بسیاری از جاها در ایجاد تحول در زبان و بیان ما. برمیگردیم در برنامه آینده.